دورانی که غرب کابل سقوط کرد، قضیه افشار صورت گرفت، مردم هزاره دوجه جان باخت، کی باعث شد؟ قاتلین اون مردم کی است؟ که هزاره ها را شهید ساختن، اینی را امشب روی صحبت میکنیم. البته اگر ما معلومات کم دارم، بزرگوارایی که شما مشناسین در تیک تاک هستن یا کدام اکاون دارن، میتونین شما سر شیر بکنین، بیارین صحبت بکنن. بچه قوم، شرم برای ما شما نیست؟ شرم برای ما شما نیست؟ ددان سعید میه به دنیا، به گوش دنیا میکشانه که رهبر ما شما را قاتل مردم معرفی میکنه و ما از خود دفاع کرده نتونیم، از قوم خود دفاع کرده نتونیم. و آلیم عاملین قضیه غرب کابل دوستی هزار است. ما بیخی تعجب میکنم کسی که باعث شد غرب کابل سقوط بکنه، کسی که خلاصه غرب کابل فروخت به مسعود، امروز در کنار هزاره سر دسترخوان هزاره نان میخوره. 50,000 را دوج شهید ساخت، 50,000 را دوج شهید ساخت، امروز سر دسترخوان هزاره است، بهترین دوست و بهترین رفیق هزاره است. قوم عزیز، یک ذره متوجه باش، یک ذره متوجه باید مو شما باشه. شما برنامه کاکتوز دیدین؟ البته این نیست، ما واضح میمونم روی صحبت میکنیم، بعدش با یکان نفر سوی تفاهم نکنم. یک بچه هزاره هستم، گپ دا با مزاره که رسید، با مزاره خط سرخم از با وقت بیقی نفر از ما خفه شو، هرچی که شو گپ دا خط سرخم که رسید با وقت، من سر نفر خبر نیستم چی سید انورش باشه، چی سید محسینیش باشه، چی حزب حرکتش باشه، چی دیگهش باشه، هر شخصی که باشه گپ در خط سرخ ما رسید با او ما دیگه نیاز نمی بینیم که ما در او برات بکنیم که چی شده یا چی نشده. این واضح، من این برنامه را برتون میمونم، سعی کنین. جنایت جنگی در افشار رخ داد، حزب اتحاد در رهبری آقای سیاف و حزب جمعیت یا شورای نظام. شما خب سعی را گوش بگیرین، این قضیه سابق نیست که آلمه شروع بدمش، این کدام گپی سابقه نیست. چند روز پیش در برنامه کاکتوز، در برنامه کاکتوز چند روز پیش آمده هم چون اتهامای زده شده، خب این را ما شور نمیدیم. نماینده سید حسین انوری میاید در تیک تاک، میاید در برنامه کاکتوز، استاد عبدالعلی مزاری شهید قاتل هزاره ها در غرب کابل میدانه. کجاست هزاره ما که خلاص انتقاد بکنه روش؟ و امروز من میبینم که هزاره خمس بده، زکات بده در سید، و امروز من میبینم که فقط یک نفر ما کم گرفتن. و بدر فاجه افشار یا غرب کابل کسی دیگه بود، کی کرده؟ غرب کابل کی فروخت؟ اینی برای ما مهم است. شما امیره گوش بگیرین، بعد از اینکه گوش گرفتین با ما شما روش صحبت میکنیم. دوستا شما رو هم بالا میارم، نظرهایش خود داشته باشین. بچه های قوم هر که میخواست برا بیا، شما فقط امی نماینده سید حسین انوری در صحبتهایش گوش بگیرین، بعدش پیش میریم. بخش نظامی از جمعیت در رهبری آقای احمد شاه مسعود به افشار حمله کرده، این رو تایید میکنی؟ دارد 52,000 انسان کشته شد. آیا اینا رو کی کشتن؟ در جنگای داخلی بودن؟ اینا با روسا نبودن، با کمونیست‌ها نبودن؟ مقصر اصلی در فاجعه افشار عبدالعلی مزاری بود و نه حکمتیار جنگی. مهمترین صحبت ما دینمی راستاست که سعیدی که تا دین روز، تا امروز، اما در کل سعیدها را صحبت نمیکنم، کلی از من خفه نشو، همین سعیدک هایی که خمس هزاره را میخوره، تا دین روز گوی هزاره را میخوردین به نام خمس، امروز من میگی 52,000 هزاره در غرب کابل کشته شده، عاملش هم مزاری بوده. و سعیدی نمکرام، اگر دیگه هزاره ها سکوت اختیار میکنه، چیز نمیگه،
میان میگن مسعود دشمنی هزار است. کی میگه مسعود دشمنی هزار است؟ دشمنی هزار در غرب کابل سعید بود. سعید گرفت سنگرهای هزار را فروخت. سعید گرفت خلاصه سنگ قوم ما را مندقش گرفت و مسعود فروخت. شما گوش بگیرین تمام موضوع است. این موضوع را دوباره گوش بگیرین. این دوباره گوش بگی. سعی کو بچه قوم تو اشتباه روان هستی. گوش بگی. افشار حمله کرده. این رو تایید میکنی داره؟ اینجا تو هزار انسان خب گوش بگی. آیا اینا رو کی کشتن؟ در جنگ‌های داخلی بودن؟ اینا با روسا نبودن؟ با کمونیست‌ها نبودن؟ مقصر اصلی در فاجعه افشار عبدالعلی مزاری بود و با گوشتان شنیده را استین. میگه که قاتلین مردم هزاره در جنگ آبشار کی بود؟ عبدالعلی مزاری بود. 52 سعی کنین سعیدی را که او بچه قوم دوست و دشمن خود بشناس. او بچه هزاره خود ما، او بچه قوم نور دیده ما. وقتی که میگی مزاری خط سرخم است، وقتی که هزاره بودن خط سرخت است، وقتی که خلاصه صحبت میکنی میگی مزاری جانم است، امی سعیدی را که تو نان و نمک برش میتی، امی سعیدی را که تو در پشتش نماز میخوانی، امی سعیدی که خدا چی چیزها خطاب میکنه، چی گفته رئیس؟ میگه قاتل 52 هزار هزاره در غرب کابل مزاری بود. اینا را بازم مو شما هزاره ها برین دستایشان رو ببوسیم. ما دشمن خودشون آختیم. دو دشمن در بین هزار است، طالب سعید. دشمن سیاسی ما طالب است، دشمن سیاسی ما، دشمن داخلی ما سعید است. همین واضحه، همین کلیتون خلاص و نیاز نیست این طرف طرف بریم. دو دشمن هزار، دو دشمن داره در افغانستان و او هم تشریح به سازم براتون نظر به صحبت های خودشان. هزار دو دشمن داره، یکی طالب دشمن هزار است، دشمن سیاسی و قوبیش است که سالها کشته میکشن. دومش سعید، سعید با گفته می بچه های قوم ماریاستین، ماریاستین دشمنی هزار است. کسی را که پرورشش کرده، من امشب بسیار قضیه های را بیان میکنم براتان که این سعید هایی که در کنار بابا مزاری بود، آلی بچه هزار را گردی او تو خبر نداری، سعید ها در کنار بابا مزاری بود، از او سعید هایی که در کنار بابا سکرتری دستیراسی بابا مزاری بود که چی نوا فاجعه که بالای هزار آورده، او هم برای تشریح میکنم بسیار به سند و به ثبوت که کدام از نخبگان هزار را او کشته، ما او هم برات میگم. اما سعیدی که سکرتری دستیراسی بابا مزاری بود، اونمو قضیه او را امشب برات میگم که ما کسی را داشتیم، کمش هم میگم دیگه شب بعدا تشریح میکنم، به نام قرمقل داشتیم، یک هزاره که از قندوز بود، خودش یک قدرت بود، سعیدی که در کنار بابا مزاری بود شهیدش کرده، این متوجه باش. اما سکرتر بابا مزاری که سعید بود، اونمو قماندان قرمقل قندوزی را شهید کرده، نگفته نمانه. بحث ما در کجاست؟ شما گوش بگیرین، روش ادامه میتیم. دوستایی که اگر نظر داشت با ما بالا میارم، خواهشان کسایی که از دیگه جای هستن اید نیاز نیست بیان صحبت بکنن. حکمتیار جنگی و گفت خواست ما خواست حکمتیار هستن این طرف نیروهای اتحاد قبول نکنید و به دفعی ما به اساس بوده و از سبا ما بیشتر از این دیگه نمیخواییم بحث کنیم چون وقتی سلام و وقت بخیر جناب. در پیوند با ایجاد تاریخ چنده ارادت و باشد سوتی و تصویری قومو، ما یک یک تا تلفن دمی رویم است، یک یک تا مستند صحبت میکنم، ویدویشان تلفنشان و کدام بچه خوردم صحبت نکرده. نماینده سید حسین انوری، نماینده سید حسین انوری در برنامه کاکتوس آمده قضیه آبشار بالای بابا مزاری چپه میکنه و میگه که آمیلی کشته شدنی 52 هزار هزاره نه مسعود است، نه حسین انوری است، میگه بابا مزاری است. خب بچه قوم عزیز، یک من او یک چیز براتون گفتم، گفتم هزاره دو دشمن داره، ما قد یک دشمنی ندارم. دشمن اولش طالب، دشمن دومش سعید. دوباره برات میگم چرا دشمن دوم سعید است؟ برادر بچه قوم،
گذشته خود فراموش نکو. من گذشته ما فراموش نمیکنم، هر قسمی باشه گذشته خود فراموش نمیکنم. امی سعید بود که غرب کابل ما را شکست داد. آره توی بچه از آره را سعید ذهنت پیشکاری میکنه که آه برو بگو که از آره علی سنت کرد، برو بگو که او را پروانیا کرد. نه تو خواب استی، تو را با ما الله و بسم الله گفته بازید داده. امی واضح برات بگو دوستا صفحه بند نخوره، لایک بکنه، ریپورت نخوره. تو را با ما الله و بسم الله علاله آخون صاحب، علاله آخون صاحب تو را بازی داده. دستایش پیش کرده که دست ببسته. تو فقط تو را یک چی جور کرده؟ بچه هزاره سعید تو را یک قسم یک چیزی جور کرده، فقط میخواه که پادشاه و رخاو باشه، دادن از اون نمک پرتی. چه کار دیگه به تو نکرده؟ 52 هزار قوم در داخل غرب کابل سعید مگم شهید نکرد؟ آره سری مسعود شد. مسعود کرده؟ عاملش کی بوده؟ عاملش کی بود؟ کی سنگران هزاره را فروخت؟ کی در بین هزاره بود؟ سید حسین انوری. چقدر پیسه مسعود گرفت؟ چند بوجی پیسه؟ اینجا علما ویدرا میمونن گفته چند بوجی پیسه گرفت فروخت. خب در دوران جمهوریت سید چیکار کرد؟ ای سیدی که امروز هزاره های مذهبی ما اونم مهمتر از قومش میدونه. سید عیسی مظهری چی بیانیه داد؟ امی سیدی را که سالها خمس دادن براش، امی سیدی را که میگه والا سیدم نیش به چقدر او هزاره است، چی گفت؟ نگفت که چند صد تا مردگا و خونه داشتی بر چی است؟ همی سعید بود یا کدام سعید دیگه بود؟ نگفت چند صد مردگا و خونه آمد، چون دشمن داخلی هزاره سعید است. چند صد مردگا و خونه گفت در غرب کابل است. امروز در رسانه ها میبینیم، در تیک تاک، در دیگه، یگانه کسی که باعث بدنامگی هزاره بلند شده سعید است. اما بچه هزاره رو میبینم، حالا آقا سعید من دست خورا ببوسم، من دست شرم بکو بچه هزاره، جایگاه تو را ببین، مقام و منزلت تو را ببین، عزت و افتخار تو را ببین. میری از سعید یک دست یک دانا سعید را میبوزی که از کو نگاه پریده او. یک ذرا عزت داشته باش، اما غرور شهدا را نگاه بکو، آبرو و عزت هزاره را نگاه بکو. تو میری خلاصه دشمنی 52 هزار هزاره را تو میری دستش را میبوزی. تو میری خلاصه احترام به کسی میکنی که غرب کابلش فروخته بود. تو میری احترام به سعیدی میکنی که زنای هزاره را فاحشه خطاب میکنه. تو میری احترام به سعیدی میکنی که تمام هزاره را مردگه و خطاب میکنه. تو میری احترام به او سعیدی بیغیرتی میکنی که با آمازاری را قاتل هزاره خطاب میکنه. تو میری احترام به او سعیدی بیغیرتی میکنی که خلاصه هزاره ها را یک مهاجر فکر میکنه. من نفهم چه قسم با شما صحبت بکنم. همیاری هزاره را به تفنگ به مرمی ده از بغل سعید جدا نمیشه. چی که پسرد؟ اینه قاتل آفشار غربی کابل. ببین بچه شما ما ببین، توی هزاره خوب با بچه مرکز تو خوب بهتر از من میفهمی. شما بیننده اینمی چی ده بودین؟ مگر شما امی کلتان دیدین ایده امی برنامه را شما بیننده نبودین؟ با رسانه های داخلی فقط قضاوت کنین، گوش بگیرین قضاوت کنین. مدیر مسئول، سردبیر، در روزنامه ها و مجلات و فصل های احزاب سیاسی، مراکز فرهنگی و میتون حکومتی و دولتی بودم. در قضاوت سیاسی افغانستان اطلاعات زیاد و مسئل دارم. از سال 67 در جبهات اطراف کابل و مرحوم آقای انوری همکار بودیم. از 14 سوری 1371 با خواب سعی گوش بگیریم طالبانیت و جمهوری اسلامی کاکتوس هست وحشتناک داشتند و هم خاطرشان رنجیده شده و بیاین و قصد سعیدا چوچای گو دو نزنین. من از آره های ای طرف نیستم که شما را احترام بکنم. با مو قرآن قسم قسم بگلت بدوانم تا نکی سرات عربستان هم تویلتان نگیره، ایران هم تویلتان نگیره. اتو بدوانم تانه اگر از آره ها دستتان بوس کرده با مد شما را سرتان یک جای دیگر هم میبوسانم. متوجه باشین با کلی سعید نمیگم کلتان بگردن نگیر، با می سعید اکایی میگم که دینمی بین هزاره ها جای گرفته. با خدا گفتم قسم بدوانم که از آره ها به احترام از آره را بازی دادن ازش خمس گرفتین دستان را بوسیده مثل شما جای دیگه را ببوسانم. ایره متوجه باشین تازه بوی خودتان بوی خودتان را کشیده رایستین. ایگا پا اگر بری بچه هزاره
قابل هضم باشه برای من بچه هزاره قابل هضم نیست. من که میم عکسی با مزاری بغل خانم میچسبونم، من که میم در رسانه مدافع با مزاری میشم، برای من قابل هضم نیست. با ما چی که مذهب در چیزی که است؟ ای و رقمی مذهب افریقایی هم قطعه یک رقم از افریقا مسلمان ها زندگی میکنه، مذهب شیعه است، من مذهبی است، ما را کشکده بیارم هزاره بگم و رقمی بیاد ترکیه هم مذهبش شیعه است، ما بیایم ولی بعد هم مذهبی است، هیچ نیاز به تو ندارم، برو لوده گم کو خدا. بچه هزاره بفهم، دشمن و دوست تا بشناس توانا شوی. امروز ما خبر میشن در چیز با دیگر انتخاری میشه، یک دونش چی سیدم بالا میارم، یک از شما بالا بین نرو چوچه سید، فرار نکو. عاملین و قاتلینی قضیه آفشار و غربی کابل که ها هست؟ عکسایش بالا مانده شده، هیچ نیاز نیست کسی دیگه را دست دامانش مکن بگیره بچه هزاره، هیچ نیاز نیست. امروز شما میبینین نماینده سید حسین انوری در برنامه کاکتوز میایه، استاد عبدالعلی مزاری شهید قاتل 52,000 نفری هزاره میدانه، کجاست امی لشکری خودش یک هزاره است، مگر بسیار جای شرم است برش؟ یک سید میه هزاره را قسم تعریف میکنه در برنامهش، یک چیز بگفتن نداره، یک دونه هزاره آله میگن والا فلانی در امریکاست از تاریخ هزاره گپ میزنه، فلانی در استرالیا از تاریخ هزاره گپ میزنه، کجاستین شما؟ کجاستین که یک دونه چوچه گو آمده، یک دونه سیدی چوچه گو آمده؟ خلاصه در راستای قومیت و در راستای تبار موتو در راستای با مزاری صحبت میکنه، شما کجا هستین رو بین جوابگوش باشین؟ شما دست بوز کردن خلاص نشدین تا نزم؟ دست بوز کردن به شما چی میتنه میفهم؟ زور بخیر، خوش آمدی، خوش باشی، چی میگی تو وطن دار، چی میگی؟ مشکل تو از کجا هستی؟ اولا نمیشه نوشته کدیم از کجاست؟ ها از امو سعید هستی؟ آه از کجا افغانستان هستی؟ هستم، از یک گرد گوشش هستم، از امی کسایی که در زیر پس پای ازاره ها که کلان شدن از امین هستی یا نه از کدام دیگهش؟ نه ما سر شوی نفر بودیم دینمی قضیه افشار رو مدیس داشتیم، امروز هم فهمپری دمیت ازاره رو نفر شده بگر آسایی او ازاره هایی است که شما رو بازی دادن با بانه مذهب شما رو چیز نمیگر، ما هزاره هستیم که فهمپری زنایتان ما دادیم براتان بنا بانه خمس بابونه خواهر سایکو کون بچه گابا گوش گو گابا گوش گو پمپر زن و طفل تان اتامو دادیم به شما سایکو کون بچه دی پکولت بازی نخو برو برو چی سید برو پایین برو نسل گو تو دا مردم بازی داده ما اولاد پیامبر هستیم گو خوردی پیامبر اولاد مولاد نداشت گو بخره و گو کسی بویا بویا که دو دانه هزاره خدا سید معرفی بکنه او اولاد پیامبر شوه شما هزاره هایی که شما سیدایی که در بنی هزاره اومدین شما از چیز اومدین از هندستان هستین از نسل گاو هستین از نسل پیامبر نیستین شما دزدانی بودین که شما را از هندستان راندن نان بخوردن نداشتین نان بخوردن نداشتین اومدین در پیش دیگه کسا شما را تعویض نگرفت هزاره ها را دیدین که مردم چیز هست اومدین پیش از اینو خلاصه به بانه خمس گپا چیز میکنین پیسه گرفتین زندگیتون را پیش بردین سه تا نیست نفر از هندستان اومدین گله انسان های بی ارزه نمک حرام امی هزاره ها نباشه شما میمبرین گجاست همو هزاره های مرکز همو هزاره هایی که داد از غرب کابل میزنه بین بالا بین حال صحبت بکنین نی ما سعید هم میارم تو هم بیا بالا بیا صحبت بکن سعید بالا میارم آدم موری گپ میزنی با خدا دو بزنی های امو پیامبرت نه اولاد هم پیامبر باشم پیامبرت هم نکن ایرا متوجه باشی مرا خوب با مشناسه دمی بسته تیک تاک مشناسه من خبر دارم پیامبر بچه مچه نداشت اما پیامبری را که تو قبول داری با ما را میله کنم آدم باری گپ میزنی حالی تو او یک وقت هزاره را باید دست بوسید باید تو پای مرا ببوسی پدر دیجه شیشته ایست اصلی پدر سعید خمه هستم
تو سعید سعید افغانستان ما زیاد داریم، سعید ازبک داریم، سعید تاجک داریم، سعید افغان داریم، از رویشان شرف میباره، تاجی سر هستن اونا. شما گلا بی غیرتی که سعیدی به نام هزار آمدن خمس جمع میکنین، مردگان هستین کلی شما. تا قضیه آفشار شما دوست داشتین، آمدن ازاره را بازی دادین، رفت پلو پیسه گرفت، از مسعود چهار بوجی پیسه گرفت، سعید حسین این مردگه بود، آفشار غرب کابل سودا کرد. تا دین روز هزاره ها دوست شما را بوسید، شما رفتین اونو سعید عیسی مزاری، اونو دخترکش که در ایران سیغه که در قیانو بنیامین، یک دختر سعید عیسی موسینی در مشهد که یک دار بچه بنیامین است قیدادو سیغه کدامی فیلحال، او میگه هزاره را میگه که در غرب کابل 900 چند دانه مردگه و خانه است، که تا دین روز توی هزاره اگر تر نان نمیداد در افغانستان تر کس گوش در شما نمیداد که میخوردین. امروز آمده اینو در بین هزاره صحبت میکنن، بالا میارم آدم بوری در پدرتان اترام میکنین، از نسل ما هستین، از نسل پیامبر رستین، پیامبر شما ما هستم. سایکو کن بچه به اترامی نکو که به اترامی نشه. سایکو به اترامی نکو. پیامبر توهین میکنی؟ با پیامبر توهین میکنی؟ تو مایت بند بکو، دیگه گپ بزنه، تو پیامبرت گپ میزنه، تو شما از نسل ما هستین. سایکو بچه تو خودت زیرخواب پنشهری هستی. سایکو از نسل ما هست چوب بشینه، تو برو پیامبرو، سایکو تو از نسل ما هستی، پیامبری تو ما هستم. بدارم یکی و خسر خلاص پیامبری سیدو ما هستم. از ما اطاعت بکنین، از ما بین پرستش بکنین، مرا در جای برسانین، پیامبر شما ما هستم. این بعد در کلی سید کار ندارم، کلی دو گردن نگیرم، اینی می سید های اهلی تشیعی که یک خدا بنام میگه قواره مزارگیست از ازاره خمس میگیره، علمی از سید رو میگه، مثل سید حسین انوری، مثل سید عیسی مزاری، مثل دیگه و دیگه و دیگهش. با کلی سید ما کار ندارم، ولی اخر ما واقعا نگیرین، ما پیامبر امنا ما هستم. تو فرمودم دو خسوم دیولا شکلان در جور هستی بخیر؟ شکر چی حال داری؟ شکر دعای سرید، چرا قار هستی سرید سیدو؟ والای قند، یعنی هر مشکلی که باشه نی، ما شما میتانیم هر بسازیم. این برنامه که افتوز دیدین، خواهینا من ویدیوش پلی بکنم که میول در تمام جای پخش هست، خواه؟ همین برنامه را دفاع کنم. به همین خاطر این برنامه را دیدین نی؟ بله بله. آقای حسینی نماینده سید انوری، سید محسین انوری در برنامه کاکتوس میه، کسی ای سید، سیدی که خصوصا در بین هزاره است، اون سیدای ازبیک هم ما داریم، سیدی تاجک داریم، سیدی پشتون داریم، اونا جدا از ای سید هستن، اونا ای سیدا رو به خدا قسم انسان قبول نمیکنه. او سیدا میگه اینا میگه چیز هستن، میگه سندمند ایران و با هندوستان هست، میگه اینا اولاد پیامبر نیست. میایه این یک قضیه داره، تو خب باعث یک هر قومی هستی تو گوش بگی چی گفته همین سر کنی؟ ما در جنگای دیگه در حق دیگه مردم بد کردیم و امروز در حق افشار بد. پس شما در طول آقای انوری در حادثه افشار یک فرد کاملا بیگناه و بی تقصیر میدید؟ گوش بگید، ما تقصیر نمیدانیم، ما تقصیر کاری مزاری نمیدانیم. شما در تاریخ تایید میکنید که یک جنایت جنگی در افشار رخ داد، حزب اتحاد به رهبری آقای سیاه و حزب جمعیت یا شورای نزار بخش نظامی حزب جمعیت در رهبری آقای احمد شاه مسعود به افشار حمله کرده، این رو تایید میکنی؟ داره 52,000 انسان کشته شد. آیا اینا رو کی کشتن؟ در جنگای داخلی بودن؟ اینا با روسا نبودن، با کمونیستا نبودن؟ تاثیر اصلی در فاجعه افشار عبدالعلی مزاری بود. بر نفس اینکه گوش کردین نی؟ بله بله بله. یک از نماینده های خاصی سید انوری موسینی، سید محسن انوری است و اینوی حزب حرکت میگه که در جنگ غرب کابل 52,000 هزاره کشته شده و این نه روس کشته، نه مسعود کشته، نه سید محسن انوری کشته، این با آمازوری کشته، یعنی سرباز خودش کشته. ما یک فردی از هزاره هستم، کار به دیگهش ندارم، هزاره ها را بازی داده امی سیدا، هزاره ها را به معنای چی؟ بله من همیشه وقت میگم احترام به مذاهب دارم، احترام به اماما دارم، اما او احترام به شخصی خودم از سیدا خدا کلان معرفی کرده پیش هزاره ها. هزاره ها را نیفهم به این قدر درس و تعلیم به چه قسم دیده دستکایشون اندقمی هزاره دست ما ببوسه، هزاره هم سپایه خیز میکنه دست سیدا میبوسه، هزاره هم فکر نمیکنه که همی سیدی نبود که در دوران دهه 70 در غرب کابل 52,000 هزاره مرا گرفت، زن و دختر را شهید کرد.
گرفت پر یک غربی کابل در مسعود فروخت. نظر به مستندات واقعی ای امو سعید نیست که خلاصه به نام سعید عیسی مزاری یک عالم نه، یک مردگه و میاد در داخل افغانستان که این کلمه را هیچ کی گفته نمیتونه، میگه در غربی در دشت برچی 960 تن مردگه و خانه هزار است. یعنی هم چه چیزی را تانز ندیده، ما مجبور هستیم بیایم بویم که اینمی آلی در پیش توی تاجک و پشتون اینمی سعید های بغیرت، چون که مادرای سعید سعید های بنی هزاره است، مادرای سعید بنی هزاره قطعی بچه های هزاره یک جای وصل شده بخاطر چهره های هزارگی دارن. بدر خب سعید که مگوش بیا سعید هایی که بنی هزاره خمس میگیری، مادرای شما مادر کلان های شما قطعی هزاره ها یک جای هم بستری کرده، اگر نکرده باشه چرا چشمک هایتان خرد آمده و بادامی مثل چشمای ما آمده؟ دلیل چی است؟ سعید های پشتون دیگه مدل است، سعید تاجک دیگه مدل است، سعید ازبیک دیگه مدل است، سعیدایی که در بین هزاره است، سعیدای اهل تشیعی که به نام هزاره زندگی کرده، همیشه ما چرا چهره هایتان هزارگی شده؟ چرا سعید پشتون چهره پشتونی نکشیده؟ چرا سعید تاجک چهره تاجکی نکشیده؟ چرا سعید ازبیک چهره ازبکی نکشیده؟ 100% مادر کلانای شما خطی هزاره های یک جای هم بیستری کرده، چون شما خب مهاجر های هندوستان گرفتید. مادر کلان سیدار بالا بیار که بان چی مگم بیاره بالا بیار تگاه نگان سیدار بالا نیستن، نه یک دونه شما دو زد نمیان آلی بالا از پایین سل میکنن خلاص، نه یکش دو زد باید دو نزنه بیخند تو قانونی بس کده که برادر چرا میکنن او هزاره او میفهمه کی پیش کی براه پیش هزاره های میراه که دوستا احترام میکنم آقا صاحب خوش آمدی، آقا صاحب خوش آمدی، ما رقبی نیستم، آقا صاحب که من پای مبلغ میکنم، آقا صاحب میگم بوس کن، آقا صاحب پای ما بوس کن، میگم پدر نلد دزدی مردگه و پای ما بوس کن، این رقم به احترام میکنم و میفهمه که من در مقابل سعید دیگر را احترام کرده دست چه ببوسه ما پای ما رست میکنم، به خدا قسم به وجدانم به ناموسم قسم سر سعید پای ما بوس کدیم، دینمی در ترکیه دینمی استانبول تبانی اتاقم سر سعید پای ما بوس کدیم. شک والا من ای فکر ویدو نگردیم، یک شاید هم ندارم، پنج دانه دو دانه بچه از لغمان بود بچه پشتو زبان، یک دانه بچه از بغلان بود، یک تا دیگه از قندز بود، من بین اتاق شده بودیم هم سرش پای ما چاپی کردن تو میناری پدرنالت بوز کو توی قوقت هزاره را بازی دادی دستای شما را بوز کرد تید پای ما بوز کو سه بار متواتر پای چه و راست ما سرش بوز کردیم، پای من بوی هم میداد از بیرو هم میدادم بوتای من خراب شده بوی میگرفت، سه بار متواتر سرش بوز کردیم، اما من نیاز به دیگهش ندارم، سعید دشمن من نیست، کدام سعید دشمن من نیست، سعید تاجک تاجی سر است، همونی که در بین مردم تاجک هستی، سعید هایی که در بین پشتون تاجی سر هستی، سعید هایی که در بین ازبیک هستی تاجی سر هستی، همی شما سند هایی که در بین هزاره به نام خمس خمس جمع میکنین دشمن هزاره هستین، پدر شما پیامبر شما ما هستم، او محمد صلی الله علیه و آله و سلم او پیامبر تمام مخلوقات مسلمان است، کسایی که امتش است، شما دروغ گفتین، قسمی که آمدین از هندوستان آمدین بین مردم هزاره گفتین ما سعید هستین ما خمس بده پیامبرتان معلوم نیست شما مسلمان نیستین، اینا ما اعلان میکنم پیامبر و اون مکلان و امام یعنی سعیدایی که در بین اهل تشیع هستن خمس جمع میکنم پیامبرشان ما هست، شما خوب خوبی نفهمیدین هزاره کجا هزاره نمیفهم او بچه قوم، با خدا قسم این ویدیو رو من دیدم جانم در لرزان آمد، میگه که کدام آدم خرد هم نیست، آدم خرد نیست، نماینده و امیر دفتر اون کسی که بعد از سید حسین انوری میاره زنده است در اروپا هم است، میگه که دروغ است، کسی میگه که مسعود در غرب کابل مردم هزاره را کشته، دروغ است، کسی میگه سید حسین انوری در غرب کابل هزاره را کشته، میگه 52 هزار هزاره را یکی کشته بابا مزاری کشته، یک دومش چی میگه گپ اصلی امی سعیدا را که شما زیاد وقت دادین سر شانایتان برآمده با چی میگه، میگه حزب وحدت مربوط هزاره نمیشه، ما این ویدیو رو براتون میمونم شما گوش بگیرید، این سعیدا از حد خود گذشته، این مردگاو میگه که حزب وحدت مربوط هزاره نمیشه به خاطر میگه آره قصه امیمه آره چرا می هزاره انتقاد از این نمیکنه، چرا می کسایی که میگه فعالان سیاسی و تاریخی هزاره ها که در امریکا و اروپا خواستن شب روز در تلویزیون ها میان گپ میزنن چرا نمیرن در برنامه کاکتوس، میگم که من منتظر هستم یک هزاره بیا جواب مرا بده، چرا جواب شده دادن میتونه، میگم ما تاریخ زنده با ما مزاریستیم، چرا دروغ میگین شما، تاریخ مریخ نیستین شما، اگر تاریخ باشین یک دانه سیدی که از کونی گاو پرده و آمده خلاصه برای هزاره تاخت و تاز کردن نمیتونه،
سعی کنین یک چیزی رو واضح رو ما بگم. این سیدا امروز بلند شدن میخواین که امی حزب وحدت افتخارات هزاره رو به نام سید بسازن. واضح براتون بگم بچه رقمی یا فلانی یا فلانی ای دو دانی تو سک شاشه بکنه تو کلمه ملیمه نداری دروغ میگی و پدر نلد تو خواست کنی گو پردی از هندوستان آمده در هندوستان مسلمان نیست در هندوستان نیمش سک پرست هست نیمش گو پرست هست نیمی دیش یک چیز پرست دیگه هست تو خو مسلمان نیستی ای فلانی سو کلیر بازی داده یک قضیه که بچه های ازاره دو بازی خورده امی کلانا برشان میگه او بچه قوم امو نفری که در کنار بابا مزاری بود سید نامی همو کسیف هم یادم رفت همو مردار نامش هم یادم رفت اونمو نفری که در کنار بابا مزاری بود و کدام خدمت برای هزاره نکرده اونمو مردگه و کسی بود که نفری اولی مسعود بود در کنار بابا مزاری جای گرفته بود سید علوی سه چی هست هم افهم اونمو نفری اولی مسعود بود در کنار بابا مزاری جای گرفته بود بابا مزاری همو در کنارش به حیث فلانی خان گرفته بود کسی که یکی به نام قماندان قرمقل بود از قندوز یک از طرفداران سرسخت بابا مزاری بود میخواست که با حزب وحدت یک جای شوه حزب وحدت تازه تشکیل کرده بود اینمی سید علوی مردگه و اینمی دستیراست بابا مزاری که یک سید کی بود اینمی مردگه و به تلفنکای لینی زنگ زده بود برش که مسعود میاد تخار بابا مزاری تره گفت قماندان قرمقل گفته بابا مزاری تره گفت برو قی مسعود بشی وقتی قماندان قرمقل میره در تخار سیل میکنه که مسعود لبی دریا پایین میشه ماهی پخته کردن میبینه که وضعیت دیگرگون است وضعیت ها خراب است مسعود دویده میاد ای بغل کشی کنه په کلش هم شمال میبره بعدش سیل میکنه که چهار طرف امنیت گرفتگی است به تیاره خود دو تا تیاره داشت قماندان قرمقل تیاره که حرکت میکنه از پایین مسعود چهار راکت بل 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 میزنه تیاره قماندان قرمقل تکایش بات بات میکنه اینا کی کرده بود قماندان قرمقل که شهید کرد امو نفری که دستی راستی با مزاری بود امو سید مردگوی که دستی راستی با مزاری بود نفر خاص مسعود بود قماندان قرمقل شهید کرده بود که یک از هزاره های سرسخت سمت شمال بود اینی قضیه شون است اینا لی مشنای مسعود زیالک عزیز در رابطه به اینمی ما والا گوای چی دل کلام گوای تو آقا قلندر عزیز حال چی بگین دیگه برادر ما یک چیز رو باید معجب روش کار میکنم خلاصه کلام قضیه آفشار و یا غرب کابل عاملینش سعید است نه مسعود است نه سیاف است نه کسی دیگه است اگر نمیگین اینی سنت اگر نمیگین اینی ویدو خودش سنت است و دشمنی فیلحال هزاره نه طالب است اینمی این تیاری که دین از غرب کابل شده در دشت برچه امر سعیدا کده من اینم خبر دارم من ویدو هم بالا میکنم ما خبر دارم که این تئوری که 14 نفر زخمی شده یک نفر شهید شده یک دونه سیدی کار کرده و او هم در بخش وزارت دفاع طالبا وظیفه داره میاری راست میگی راست میگی شاقلنده حال شاقلنده سیدا یک گم شده که سیدا میمن خند تو باز میکرده را قنات میده تو را قنات میده دی آره نه سیدا خو رفیقای شماست بابا بچه های قوم سیدا خو رفیقای شما دوستایش بوزدین آلی بیارین نی بیارین را پیش یک بچه خدا بیارین قیمه کم پسن آلی بیارین از خود دفاع بتانه مرچ و از خود دفاع میکنه دیگه کار نه از خود دفاع بکنه که امینا مسلمان هستن از خود دفاع بتانه که امینا اولاد پیامبر پیامبر خواه اولاد نداشت مردم بازی داره پیامبر خواه اولاد نداشت بچه نداشت نسل از بچه میمونه دختر نسل من ای جیمکان ناره که دست دختر نسل بانه نسل دختر مربوط پیامبر نمیشه نسل دختر مربوط شوهرش میشه که از کی مانده این واضح برتان بگو مردم بازی داره با بانه اسلام ایگه پا کلش یه بمفتنه کیست این نی؟ سلام علیکم بالا بیارم که با پس هم نگوید که والا کاکا جانان تو هم بالا بیاد چون تو یک تاریخ سرده ما دوران غرب کابل هستی دوستای بچه های قوم بزرگوارایی که در پایین هستید خصوصا قومای هزاره شماهایی که در رسانه ها صحبت کرده نمیتونین در پایین هستید بین بالا بین بین از نظر به صحبت های مردگر انوری و دیگه نمایندهش و یعنی دیگه اکبری ها که هزاره هم است قاتل اول مردم هزاره بین مدافع قوم خود باشید ما نگوین تنهایی خودش صحبت میکنم اجازه است مارشال من میتونم صحبت کنم یک کمی آه بفرما خوش آمده خدا معرفی بکن اون جاوید باید در من که فش فش میکنی مارشال من کاکا من کلندر من میدانم من سرباز خود شما هستم
تشکر، سلامت باشی. از خودت با بدن مشنم در رابطه با این موضوع صحبت بکنیم، شاید تو معلومات نداشته باشی در بخش. چرا؟ چون من اتفاقا میخواستم راجع به همین موضوع صحبت کنم، چون یک از بچه‌ها رو من زنگ زدم، این صحبت کرد با ما، اطلاعات های داده که باور کن اگه بشنوید من میتونم به همین عظیم لایف شما استفاده بکنم، با عنوان سرباز، با عنوان کوچک شما، با عنوان پابوس شما، همه افتخار میکنم به شما. من فرق نمیکنم، بوله هستی و بر ما شاه هستی. من میتونم یک چیز چی کنم، ای سعید، سعید مزاری، این نام اصلیش سعید نقیب است. اینا یک موسسه داره به عنوان تبیان در مشهد، 5 تن اینا یک موسسه دارن، کسایی هستن که فقط به طفلای 8 سال، از 8 سال تا 10 سال جمع میکنن، شستشوی مغز میتن. نیروهای از اینا در زمان قدیم بودن به عنوان سپاه محمد فرستاده می شدن علیه مردم ترک تبار ما، هزارهای پوله ما. اینا هر تجهیزات، یعنی تجهیزات از همه چی استفاده میکنن در مشهد، در ایران با زیر سپاه تعلیم داده می شدن، می رفتن خرات، از اونجا فرستاده می شدن سمت پایتخت فرستاده می شدن. اینا یک مؤسسه دارن، جمع در هر هفته اینا یک مراسم دارن، در هر پنجشنبه جمع میشن به عنوان برای کمک برای سعادت. اینا صندوق دارن، صندوق مالی دارن، کمک میکنن هر نفر از 100,000 تا 150,000 تا 20 از 20,000 همیتو باید پرداخت کنه. اینا علیه ترک ملت استفاده میکنه. من بچه های من اونجا هستن، اونا کسایی بودن که 2 هفته پیش ارتباط برقرار کردن، گفتن ما به عنوان کسایی آمدیم خود رو قربانی دادیم. اینا تونستیم اطلاعات رو از اینا کسب کنه به عنوان مرکز زبان، انگلیسی زبان، مرکز کامپیوتر. اینا استفاده میکنه از بچه های ما و شما. همین رو فقط میخواستم. سعید نقیب، او سعید مزاری، یکی میگه او یک چیز است، سعید نقیب، او عامل همه بدبختی ها علیه مردم ما و شما هستم. اینوی موانوان سرباز کشکی دو یک تقاضایی که من دارم، بچه های قوم، بچه های ازارک در پایین هستین، من خبر دارم قی سعید ها کلتان بیدرخون هستین، امیلی فالو هم دارین، چرا شیر نمیکنین بیا؟ چرا سعید را شیر نمیکنین بیا؟ از چی میترسین؟ نان و نمکتان رو میتن؟ نماز پشت خودتان، پشت ازارا نماز بخون، چرا پشت سعید نماز میخونی؟ چرا تقلید را سعید میکنی؟ آدرسم کلاس آدرسم میتن 5 تن مشخط، 5 تن اون پشت بانک مسکن بچه ها چیزایش کلا نوشته کده، پشت بانک مسکن به عنوان مرکز تبیان عامل یک چی هستن اینا. نگو بینیم نیاز ریزی زیاد بس بکنیم، چون که من اما برات میگم بخاطر چی او برنامه را ریدست کنم، بخاطر ایزی که ازاره ها خمسه بالای سعید ها بند کرده. خمسه میفهمین، من اول یک تعریف از خمس میکنم، چون خمس در اسلام وجود نداره. خب واضح براتون بگم، خمس در اسلام وجود نداره، نه پیامبر خمس گفته، نه قرآن خمس گفته، نه حضرت علی خمس گفته، نه امام حسین خمس گفته، نه امام حسن خمس گفته، نه امام جعفر صادق خمس گفته. هیچ نوع امامان و نه پیامبر، نه خدا، نه قرآن، خمسی در اسلام وجود نیست، وجود نداره. خمس اینا چه قسم تعریف کرده؟ سیدها. خمس فقط پیش بنی سید است، بخاطر منافع خودشان. خمس ما مسلمان ها به نام عشر داره، عشر داره. خب صحیح که تانگوش بگیرین، مسلمان یکی زکات داره که خداوند فرض گردانیده برای مسلمان، و او هم شرایط خودش داره که چه قسم زکات داده شود، و یکی داره عشر، عشر به معنای خیرات.
زکات فرض از جانب خداوند است که از مالت مثلا چون گوسپند چیز داری دکو داری که یک سال رو نگاه میکنی زیاده از عمرات زندگی، یعنی تو چل گوسپندی داری سرمایه است، از چل گوسپند یک گوسپند زکات میشه که خداوند گفته. اما عشر به معنای خیرات، یک نفر میروید بیرون، یک نفر میبینی پایش مایده است، دستش مایده است، چیز نداره، دستش ادم میروید پیش میکنه، یک ذره پیسه را میتی، یک ذره نون و گندم میتی برش، او عشرت میشه که خیراتت میشه. امی خمس در اسلام وجود نداره. هر هزاره، هر سید، هر تاجک، هر شخص، هر ملا که انویج آمد خمس از اسلام برای ما ثابت کرد، ما مدیون، ما انویج من نوکرش میشم. او بدر منی هزاره امروز خمس در روی سید بند کردیم، آلی رفته کاسه گدایی این ایران و پاکستان راست کرد و من بعد به شکل به اصوره نمیخواستم مزایم گپایتان شام سید که میگین خواه اگر بوی که یک دقیقه گپی ما درباره سعید فقط در سعیدهای اهلی تشویه که خدا بنام هزاره میگیره با اوناست. سعیدی تاجک، سعیدی که در بین پشتون است، سعیدی که در بین ازبک است، تاجی سری ماست، هیچ مشکلی با اونا ندارم. سعید، سعید، تو سعید گفتی ما به او خاطر بالا آمده. نه، در اول خود با سعید هستم. اینک تو قدی سعیدهای خودتان اگر دار و ندار داره خیلی مرا کار نیست. نه سعید گفتم من میگم سعیدهایی که در بین تاجک هستن، سعیدهایی که در بین پشتون است، سعیدی که در بین ازبک است، اونها برای ما قابل احترام هستن، چون که به اقوام کسی، به قوم ما، به هیچ چیزی ما کار نداره. من اینجا یک عکس ماندم، شما این عکس ها در بین دیگه سعیدا نیست، شما سعی کنین کی ها در ایجا است. سعید حسین انوری یک مردگه هاش است، دیگه ایش است، کلی سعیدا است که اینا هیچ ربطی به سعیدا دیگه نداره. من خبر دارم سعیدا افغانستان، سعیدی که در بین جامعه تاجک است، سعیدی که در بین جامعه پشتون است، سعیدی که در بین جامعه ازبک دیگه است، این سعیدا را به نام سعید قبول نداره. ببدر اینی حقیقت است. اینی افغانستان، ما بچه افغانستان هستم، سه سال شده از افغانستان در آمدیم، در بین مردم افغانستان بودیم. اگر همین سعیدا را به نام سعید اونا قبول کرد، بیان من هم من دادم ریتون هستم. نه بازم میره سعید گفته که شما چه میکنین خوا خوبش نمه اینال یک کسی به عزاره نه من میگم من برای دکتر هستم وقتی که من صحبت میکنم اینجا لایف من معلوم دارست عکس بالا شده خوا عکس که بالا شده نیاز نیست که تو سر صدا بکنی سعید خمسخور که میگه من تنها خود سعید هستم سعید خمسخور سعید خمسخور من خودم سعید هستم 24 سالم است تانوز من خمس هست این همیجا میم از مجازی از شما شنیدیم تانوز معنا و مفهومی همی خمس هم صحیح نمیدون خمس همه براتون تعریف کنم باعث یک فرزندی که کلمه لا اله الا الله و محمد رسول الله در زبانم جاری است هر شخصی که خم بتا گناهگار میشه پیش خداوند و هر شخصی که خمس هم بگیره او هم گناهگار است فهمیدی اینال خیمه هم یک گپ میزنم باز بخی پایین میرم خواه ببخشید همه هر کسی که شیعه است یا سنی است اگر حضرت علی را کدام لکه برش وارد میکنه یا کدام چیزی برد و بدی میگه اصلا کافر است اگر کدام تا شیعه در اینجا است حضرت عمر هر هزاره است شیعه است فهمید خودت محمود است اینجا کلگی هزاران بشنا سیران بشنا کسی که باز به حضرت عمر هم چیزی میگه اونمو هم نه من نمیخوایم دیم بارا برایم یک چیزی واضح میگم اشخاصی که توهین و تحقیر به امامان و خلیفه میکنه اونها از دایره اسلام برآمدگی هستند تو تا امروز دیدی که کدام سنی مذهب باشه کدام تاجیک دیده که آمده باشه فهمیدی برای زکو تاجیک بان واضح میگم کوتا میگم هر شخصی که به امامان و به اون عقایدی که مردم داره توهین و تحقیر میکنه از دایره اسلام خارج است چون اونها را کسای دیگه پروژه داده براشون اونا از اسلام نه فقط امامان یا نه که خلفای راشدین هم هست گفتم امامان و خلفای راشدین تمام سلامت بدر ما از این مسائل میگذاریم مسائل اصلی ما روی سعید است ما در او بخشش کار ندارم کی را قبول داره کی را قبول نداره او مربوط خود شخص است اوی که دوام میزنه او پیش خدا میره اوی که دوام میزنه پیش خدا میره هر که جوابگوی خودش است روزی محشر که جنگ و داز بود اولین پرسش از نماز بود پدر از مادر میگریزه مادر از بیادر میگریزه بیادر از بیادر میگریزه هر کی دغم خودش است من مدافع کس نیستم مشکل اصلی ما
ایست که قومم در نظر من مشکلات قوم را صحبت بکنم. قوم ما امروز انتحاری این او بدر خبر دارین دین روز در دشت برچه انتحاری شده خبر دارین نه؟ خبر دارین کل دانم ویدیویشان رو دیدین 14 نفر زخمی است، یک نفر هم شهید شده، یک مرد 70 ساله شهید شده. این طالب انتحاری نکرده، این دایش انتحاری نکرده، یک دانه سعید است در وزارت دفاع وظیفه داره، اونو در تونس انتحاری روان کرده، هزاره ها را میاره انتحاری کرده. سعید های کار را بخاطر میکنه که هزاره با پشتون ها هم درگیر باشه، من از هزاره استفاده کرده برو. از این قضیه که خبر داره تانس چرا صدای یک دانه سعید؟ قضیه بعدی ای مردم افغانستان چرا غافل هستین؟ چرا خوابتان برده؟ کجا هستین شما؟ سعیدایی که در افغانستان است اینا سندای سعید ایران هستن. یک دانه سعید او یک پروژه است، یک برنامه شدگی بود که نمی میگن که سر گردن بچه افغان پای مانده. یک دروغ است. شما اصلا از قضیه خبر ندارین. من تازه رفتم مرور کردم، یک پاکلش دروغ است، نه به نام افغان است نه به نام دیگه است. برادر قند اونمو سعید از خود سعیدای ایران است، به نام افغانستان اونم نگیمه گردنش از سرش پای مانده. او قعی خود توتیه و کار خود سعیدای ایران است که میخواین به اینمی طریق مردم افغانستان که در ایران زندگی میکنن بینشان درگیری شو از کشورشان خارج بکنن. و بدر توی که گپ از این گپا میزنی او بچه افغانستان قیق زداره بسته میلت از هایی که اکس بالا میکنم. ما هم یک اکس بالا کردیم در باره سعید صحبت نکردیم، گفتیم خوب کده گردن شمایده کده، اما مسئله هم سایداری را دو بیان کردیم. اما قیق زداره زن ایران دشمنی ماست، اسرائیل گردن میزنن، اسرائیل قبول میکنن، ایران دشمنت نیست. اونمو سعیدی که رفت دروغ زیر پای پولیس خواب کرد او برنامه کردگی بود، اونو دشمنت هست. سلام تقدیم است برید بیادرم، یک دقیقه اجازه اگر باشه که من صحبت کنم. موضوع برنامه گدوت نشوه. قاتلین و قاتلین فاجعه افشار سعید است، مسعود نیست، سیاف نیست. یک دقیقه گوش بگیر برادر گلی ما بابا قلمدار. اول خو سلام تقدیم به خودید و به تمام همی بیننده هایید که دمی بالا هستم، پس پایین میبینند از بالا میبینند، سلام تقدیم است. بعد از سلام بابا قلمدار عزیز گوش کن، هم یک دو کلمه من میگم. خودم سادات هستم، سعید هستم، از کجاستی؟ اهل تشیع هستم. از کجاستی؟ باور به خدا کو که تمام اقوام افغانستان برای ما نور چشم است. همون عزیز از کجا هستی؟ از کجا افغانستان؟ مثلا عکس شمان ده تارگت قرار داده، این بروی دیده کلگی مردم، این بیخی حق مشخصی تست، حقی تست، تارگت قرار بده دیگه کن. اما خواهشان یک چیز بدری میگم، ما شخصا خود مثلا خیلی دوستای مثل از خودت به نباشه، مثل امی مردمای اهل هزاره است و پشتوناست و از تماما اقوام ما دوست دارم، رفیق دارم. خدا شاید است که خون خودم برش میتم، خون خودم برش میتم، طلب کنم میتم، سر میتم برش. یک دقیقه خیر است به هزاره ما چی میگم؟ اما هزاره نیاز نداریم. مردمایی که تو تارگت قرار دادی گوش کو چی میگم بابا قلندر، این مردمایی را که تو تارگت قرار دادی عکس شب بالا کرده، به این کدام چیزی گفتنی ندارم. اگر بالا میکنی برای شخص میگم، اما یک چیز گوش کو ترا چی میگم پیشتر سعید جان یک دقیقه. مسئله غرب کابل کسی چه خبر داری؟ آفشار سعید 52000 دوج شهید شد درست؟ ها کی کردی را؟ باست تو از سعید هم ایچ خبر داریم اونجا که چقدر سعید اونجا کشته شده؟ سعید کشته شده؟ گو خورده سعید کشته شده؟ چی گو میخورد بینی هزاره؟ او اصل هزاره که در اوشار و قدر حالی ما گومش که بس هزاره نمیتون. من یک دقیقه اگر پایین هم مندازی خب پرد و قدر گپی ندارم، من قضیه اوشار هم بان، من یک چیز دارم یک چیز میگم. قضیه اوشار سعید کو یک دقیقه قبول میکنی یا نکی سعید حسین انوری پنج بوجی پیسه را رفت از مسعود گرفت، پوسته های ازاره ها را در غرب کابل فروخت در مسعود، قبول داری خیر؟ گوش که تو را چی میگم بابا قلندر، خود تو گپ زدن نمیگم بابا ما با یک کلمه میره تو را جواب میتونم کشاره دارم نمیکنم. امی بخی با گپی تو درست، امی قبول، این امی قبول، اما امی چی رد میگیره با قوم سادات؟ امی تو ما سعید است، تو چی میخوامی که ما چقدر از امی مردم، از امی رهبرهایی که مثلا سادات است
چقدر ما خوشیم بعد سید نقیب مزاری رو خوش نشناسی که چند روز پیش در کابل بود و اومد ایران که از داخل حسینی هم در فرق فرق زده کشیدن ایران مش نشناسی خوب یک از مجید لعنت کنم او آدم ها اینا ما تر چی میگم خدا امور لعنت کنه اما امور قوم ما را نتی بدار گلیم امو شاید مجید تقریر است مثلا درست سعید است سعید صادات است اول خود تو را چی تو مردم اهل تسنن هستی حالا با تو گو خورده ما از آره است تو لاوده با تو سایی بیان تایی لاوده از کنیگا و بایده تو خود بایده منی از رگم تو چی پیشی لاوده ما طریق وقت خمس دادم تو پیشی منی هزارا بایس یک گدایگر هستی منی هزارا سنی دارم منی هزارا شیعه دارم منی هزارا اسماعیلیه دارم همی تو سایی من منطقی میگم بدون توهین و تحقیر همی تو سایی چی کو میخری به نام هزارا یک دومش سعیدایی که در افغانستان هستند سعید که در بین قوم تاجیک است چهره عربی داره سعیدی که در بین قوم پشتون است چهره عربی داره سعیدی که در بین قوم پشتون است چهره عربی داره لالا سعید از تو یک سوال دارم همی شما سعیدایی که به نام اهل تشیع هستین بین هزارها خمس میگیرین چرا چهره های شما هزارگی شده چهره های 30 سال پیش پدرایتان سعیدی است چهره سعید دارن همی چهره بعد از چرا هزارگی شده همین میشه یک توضیحات بدی به من دلیلش چیست که چهره شما هزارگی شده سعیدی که در بغلان است چهرهش هزارگی نشده سعیدی که در مثلا در جاغوری نه در پروان است چهرهش او خزیاد هزارگی نشده همین سعیدایی که در مرکز در قلب هزاره زندگی میکنه چرا چهره شما هزارگی شده از مادرایتان اجرا پرسان کردیم تا امروز زنی هزارگی بگیری چهره هزارگی نمیشه باید مادرت قی هزارت خواب بکنه که چهره دزارگی شوه باید پدر دزاره باشه این از این رقم برای جواب بتاب سلام علیکم بزنی هزاره گرفتن چهره دزاره نمیشه باید مادر تو قد یکدانه هزاره خواب کده باشه از اونو باید چهره هزارگی با وجود میده این را بتاوجه تو مادر تو که قد تاجی خواب کده که چهره تو تاجی مادر من با من این مرد عباره استم که سیاد کلمه از تو سوال میکنم دماره خون این مرد عباره استم که باید میگم اول یک پای ما ببوس یک پای مرا ببوز احترام میکنم این چیز اصلا نگم همون یک دفعه همون یک دفعه سبتی ازاره کنه تو اگر ساعت بگی این تو ساعت ساعت بگی تو دبایی یک دفعه سید خر یک دفعه بگی یک پای مرا ببوز ساعت بگی دبایی سادات بازاره چی دن فاصله جات کرده نمیتونی ساعت بگی دانه تا نجیس کو مردار کو دانه تا روز باشم جف بزن دادا ببوز سید خر ببوز پای مرا ببوز برای دیگه پایش پیش کده ببوز پای مرا پایش پیش کده ببوز پای مرا ببوس پای ما پدر اولاد تی سال برات خمس دادیم پای ما ببوس بازار نور چشم سادات گل خوردی رقم میگه خمس بسا خمس سر شما بند است زیاد مشترک چه گل هستین خمس در شما این رقمی چرخه گیری میکنی که ازاره برات خمس بتا ازاره گوی شده شما سید آبتا تو میگی ازاره نور چشم بسا نیده ما خمس بتا ازاره بچه قوم گوی تا بته اون گرد فضلاب نه گرد پاکت جمع بکو سالانه تمی دستشویا امو سیبتی که چای سیبتی که بگو بگو یه پاکت جور بکنه گره فقط تمی منطقه سیدار آمان کده برو بین در هر خانش سه پاکت گو بنامی خمس این رقمی شما را بازی نده که ازاره تاجی سرم است آره خیر یک دونه زن سید قیق ازاره خواه کده بود چهره هایشان ازارگی شده آره به رقم نمیشه که او که یک دونه زن سید خو یک بیرا بود دیگه خشش داد یک رفت یک اندهالی کرد ولی نمیشه که بهش ما خمس جمع بکنه با اونه دوستی امی رقم بچه تاجیک هم توی سید میگه تا ازاره را میگه تو بیداری مستی پشتون هم میگه بیداری مستی تو میرده خمس میتی اینا پا منافعشان میگه خم... تو ازاره جان جگری مست هزاره که جان جگرت هست هیچ هزاره به یک مثال واضح میگم هزاره که در افغانستان باشه در کل با مزاری خط سرخوش است از نیست ام یک سوال از کرد هزاره که در پایین هستین لایک بکنین هر هزاره که واقعت هزاره است با مزاری خط سرخوش هست نیست فقط لایک تا میبینم یک لایک اگه امیر قنده پایین دوان بگی با مزاری خط سرخوش هست نیست با مزاری رهبرت هست نیست این سید خر ببین در پایین سعید خر ببین در پایین اینالی تو چوچه گو سعید که حینی هزاره است در کل وقتی که بابا مزاری رهبرت است بچه قوم خوب سعید گوش بگی بابا مزاری رهبری بچه هزاره است که از من هزاره از تمام هزاره هم رهبرم است هم خط سرخم است اینالی گپی سعید خر گوش بگی
بیا به گوش بگیر. بخش نظامی از جمعیت طرفداری آقای روسا نبودن، بخش نبودن. مقصر اصلی در فاجعه افشار عبدالعلی مزاری بود و نفت حکمتیار جنگی و گفت خواست ما خواست حکمتیار هستند. شما کل ما و شما به یک صدا به یک لبیک میگن که مزاری خط سرخ ماست، با مزاری رهبر ماست. امی سعید را که خمس دادن، امی سعید بی‌غیرت را که شما رفتین دست شبوزدین، امروز میگه که قضیه آفشار دروغ است، قضیه آفشار از دست خود مزاری است، نه مسعود دوجه دست داره، نه از انوری دوجه دست داره، میگه 52 هزار را مزاری میگه قتل کرده. امی سعید مردگه بگید از تو خمس میگرفت تا دین روز. امی سعید بی‌غیرتی که مادرش پدرش ما جای خواه کده. یعنی اینه ما به خاطر یعنی اینجا گپ میزنم، ما به خاطر دیگه گپ نه، ما به خاطر با مزاری اومدیم لایف گرفتیم، ما به دفاع به خاطر یک سرباز هستم که یک دم سیدی که اومده به نام هزار خدا زده به رهبر ما به خط سرخ ما توهین و تحقیر میکنه. لشکری هم لشکری یک هزار است، اما مجبور است چیز نمیگه، چوب میگیره، اما نمیبینم یک تن هزار قلم به دست قضیات داریم. اگر یک لایف بگیرم 50 تا پیدا میشه میگه که من کسی هستم که در کنار بابا مزاری بودم. شما چرا نمیرین نو برنامه کاکتوس جوابی پدران را سعید را بتین شما؟ سلام علیکم. علیکم سلام، خوش آمدید بابا قلندر. خوبستی بابا قلندر؟ چی حال اول طرف خواهید ترمیز خوبستی؟ جاویت مستویم، جاویت زمان. برادر عزیز، من خودم تاجک تبار هستم. چی هستی؟ از کدام قوم هستی؟ در بسله سعید صحبت میکنی؟ سعید که من تاجک تبار هستم، یک سوال نه درباره هزاره دارم نه درباره سعید دارم، شخصا سوالم از خودت هست. خب من خودم در غرب کابل سنم 26 سال است، در غرب کابل کلاشن دستادگاه شفاخانه دشت برچی دستادگاه شفاخانه بلد است یا نیستی؟ خب بگو. بلد است منی؟ گلای شفاخانه. خب در اونجا من کلان شد چند پیشتر یک گفتی در سمت برچی انتحاری شده، مطرس نیست گفتی دینه رو شد 14 نفر زخمی افر شهید. خیلی بینی برادر عزیز، گفتی من ای کسی که انتحاری کده من ای رمش نست منی؟ بله خبر دارم. خودت چی کار هستی؟ ما پدر سعید، پیامبر سعید. آله متر در ابتدا گفتم که مرا دو چیزا پیامبر سعید هستم. صاحبر که تو مرا دو چیزا رب نتی، من در ابتدا برات گفتم در ابتدا برات گفتم من جواب بده من پدر سعید هستم. آله من گفتم سعید تو اجازه بده گپ مرا تو گوش و گپ من گپ منطقی کتت میزنم. من گفتم درباره سعید درباره هزاره بک تو کدام گپ ندارم، مو موضوع قومی خودتان سر چیزه که در بین خودتان است. خودت تو بر من بگو چیکار هستی؟ چیکار هستی پدر سعید؟ گو میخری اولاد خراب پدر را تشک کس خانه دان شما سعیدای چوشگاه شما چیز از بایا تصیر فرط و پایین ازی که در خبی سادم دیگر کس نیستا بایا از کماندان سوده اون منطقه ناجب نداره ما به زبانی سگم که گپ بزنه شما سعیدا را ما مشناسم به زبانی سگ. شما پدراتو را از زید دست ما او خوردین، خب ما شما را مشناسم که شما چه کاره هستین. ما پدرتان هستم، همه خلاصه های مادرهایتان پرسان کنین پدرتان بگوی کیست؟ میگه قماندان بابا قلندر پدری تمام سعیدا است. سعیدای البته امی اهلی تشویق که خمس میگیره، تمام سعیدا رو نمیگم، دوباره تکرار کنم که دوستا به خود نگیرم. سعیدای خمسخور امی نامش واضح بگم، پدری سعیدای خمسخور هستم، پیامبری سعیدای خمسخور هستم. بفرما عبیب عزیز. عبیب نوبت خودت از بفرما، ما یکت خراب از جاغوری از خودت مشنایم. مایکو بان صحبت نمیکنه. او بچه قوم، او بچه غربی کابل، او بچه دشتی برچی، او بین از خود دفاع بکنه. چرا خواه رفتین؟ چرا گجاستین شما؟ از سعید میترسین؟ بین از خود دفاع بکنین، از قوم خود دفاع بکنین. بین در روزای عادی باشه درباره نامکشی باشه 50 تا عکسی با مزاری بلند میکنین در تیک تاک هایتان. امیر کل اکثری بچه هزاره رو میبینم پشت عکسی با مزاری پت است. او بی خیراتی که پشت عکسی با مزاری پت استی امروز با مزاری توهین و تحقیر میشه، تو کجا هستی؟ چرا زبان تا شروع دادن میتونی؟ از کی میترسی تو؟ کل تا نمیبینم پشت عکسی با مزاری پت استی، کل
کلتون میبینه پشت عکس با آمازوری پدستین، کلتون میبینه پشت عکس سرداشوی پدستین. وقتی یک دانا سیدی خر میه با آمازوری توهین میکنه، کل هزاره سکوت اختیار میکنه. دلیلش چی است؟ مارشال پدر، من میتونم یک کم صحبت ما باز قط میکنم؟ نه اینجا باش، نوبت یک آقا جانان است، بعدش صحبت میکنم. من نمیفهم یا ازاره زبانش بریده شده یا پیشی سعید کدام امی ازاره های ما کدام پری خو داره. من به خیر ایران موندیم، به مو قرآن قسم ایران موندیم. خیر خیر که من ناسب اصلک اصلک یا زره از مو که از سمیر قیم عادت داره آیستا آیستا جور میشه. خیر قماندان صاحب محترم، دخوت سلام دیگه دوستایی که در اینجا تشریف داره، در بالا لایف چی در پایین هستند، در کلشان سلام عرض میکنم. خدا کنه جور سعاد سعاد من باشید. امتحان قماندان صاحب بفتم باشم دم پالوی تو باشم که می همین دشمن هایی که دستیسه میکنه خونسا شدن یا بیز نامبد تاریخ هستمان که بیخی نامبد چند منزوی شان برن دیگه که می قماندان صاحب تو اول خوشم باش بخاطر چون از تاریخ زنده هستی. ما شاید بعضی معلومات را نداشته باشم، شما باشین، ما به خاطر یک بچه هستم که نمیگم ما کل چیز میفهمم. ما موضوع را شروع میکنم، شما تاریخ زنده و مقضی هستین. بین مثلا شما در رابطه به صحبت های امی نفر اکبری و محسنی چی گفتنی داری؟ قماندان صاحب همونجا در کلگی معلوم است که در افشار کابل وقتی که اونجا که مو بودیم به حساب ویز به وحدت، همونجا به حساب چی بودیم ما؟ دفاع خودی، یعنی مو به کسی غرض نداشتیم دیگر، نمکن فقط یک نگهبانی از مردم خودان خوب بودیم. یکانه چیزی که بود در اونجا فقط یک سنگر داشتیم به نام سنگر بلبل، اورم در این پاسانا جور کردیم. از اول نبود، در پالوی کوی رادار، کوی رادار که بود در زیرش یک لوا بود به نام لوای اش تراکیت، از دوران کارمل، از دوران نجیب، که در اونجا همین مردم های حرکتی به رهبری سید انور، سید حسین انوری در اونجا مربوط امزا بود. تا ایسه تلاشی قرغه میگفت، تا این منطقه را بعد از تلاشی قرغه مربوط سیاف بود تا کل پاکمان دیگه. در اونجا را من قصه کنم، تقریبا دینمی لای قرغه تقریبا یک چهار پنج خانه ازره بود که اونجا مردم ها زمیندار بود، دیگه بود دیگه بود دیگه. در این منطقه افشار کلش مردم های یعنی قزلباش بود، سعید بود و یک خانه دو خانه از ازره از ما و شما بود، دیگه چیز نبود. وقتی که اینا که آمادن نملاور شدن زدن، یعنی یک تعداد از نفرها از ما و شما به خاطر دفاع از اینمزی حریم، یعنی بزی مردم هایی که دم چهار طرف همی پول تخنیک و یعنی همی کوی افشار بود و یعنی همی چی بود، یعنی اینجا یک تعداد زیاد از نفر از ما و شما شهید شد واقعا، به خاطر که اونم چیز که بود نام شهزاد رفت در افشار در خود نوم شوالی ازاد ما رفت قماندان صاحب ده کلمه نمی چیزی که ده اینجا که قتل شد مردم به ازاد و به آبرو شد همین مردم های قزلباش از ما شون بود، از خود سیدا بود که اونا سر خود جبر کردن و او توتیه هایی که طور مثال پسان بر شد که طور مثال که ازاره نمو فهم که میخ کوبید که نمو فهم که ازی که ازی که ازی که ازی که با کلش دروغ بود، دروغ نبود، واقعیت بود. بخاطر چی؟ بخاطر ازی که ای برای حرکتی ها چی شد، چون حرکتی ها بیشترش چیز بود مربوط سید حسین انوری ازاره بود، اون این مردم ها کار کرده بودن، نه مردم مربوط وحدت نمو شد اونجا. بعد از اونمو اونمو توتیا که مثلا ما که عقب نشینی کنیم در اونجا اصلا دیگه کس در اونجا چیز از وحدات کس نبود، از ذره بود، از ذره حرکتی بود. اصلا حرکتی ها دشمنی هزاره مگر نبود؟ بودک بود خلاص. بله عملیات هایی که وا میکردن تاور مثال کنش مشترک بود بین شورای نظار، حرکت حسینی و سیاف کل از اینا یک دیگه بکنم. من برات بکرم، من از دنبال سابق و قنام میگردم. خب سالگردی را گرفتیم از با مزاری را در قرقله ترکیه. خب اینا قصه را میکنم که اونمو نفری هزاره پیش را لبطره است از یخنش بگیره نمانه اینا بچه های قوم. ما سالگرد را گرفتیم، یک شاید هم نیکی پیش از 300 بچه هزاره، زن هزاره شاید است.
یک شاهد شاهد ندارم، بیش از 300 تا 400 تا زن و دختر و بچه از آره ریسفید از آره شاهد است. یک سعید میخواست، یک دمه ریسفید، یک دمه قرقل است، میخواست که یه هم سخنرانی بکنه و میخواد دعای ختم مجلس ای بکنه، ما اجازه ندادیم شخو نماندیم. بعدش از اینجا خلاص شد، آمدیم در یک مهمانخانه بود ابوجه که همه قوما میرفتن همه یکم رسم رسوم شانه بوجه ادا میکدن، رفتیم نموجه شیشتیم. من نام میگیرم چون که اینمی ملت ها را شما شناسایی بکنه که اینا کسای خاینی بین قوم هستن، به نام عنایت حفیظ. عنایت حفیظ نام شش شنی داشتین، امی هم کتیمه رفته بود، اکسایش هم کتیمه بر آمده، امی هم دمو سالگرد بود. ما ببینیم چی براتون میگم. ما داخل مهمان خانه شیشته بودیم، تقریبا یک 13 14 نفر الا کمتر زیادتر بودیم. خب مثلا روی سید اومد، ما گفتم بیادرم تو سید تر که حق داده که بیاد بین هزار گپ بزنی، امی تو چی هستی که تو بیای او هم علی سفید ما ترش قبول ندارم برام سید که تو بین هزار باشی. خب مثلا اینجا گپ ما تاو خورد، ما اینجا جنجال ما بر اومد، انمی ایرات یافیس تلفن شده صاحب ما. خب قصه را گوش بگیرید، اینی هزاره های خود ماست، این اتفیز تلفون در سب مانده. خب ما ایجا قیصه جنجال ما بر آمد، سعید از میخواستیم از مهمانخانه بکشیم، سعید گفتم بیا بین هزاره نیایی بنامی که موتو بیا حسینی هم میکنیم و موتو بیا خلاصه نماز میخوانیم، هزاره خودش هم امام داره، هزاره خودش هم آخون داره، هزاره خودش هم درس خام داره، هیچ نیاز به توی سعید نداره. از ایجا بر آمدیم، یک روزی دما زنگ زد بچه همی سعید انوری، بچه انوری، والای بابا قلندر این تو گپا را گفته. خو دیج خوششته ای بودیم، موج شیشتیم، اینا کی گفته؟ اینا عدفیز گفته. لعنت به توی هزاره، ما قدی سعید، سعید دشمن من قوم است، سعید کسی است که فاجعه افشار به دست سعید شده، سعید کسی بود که افشار فروخت، سعید کسی بود که اونو سعید نقیب مردگاو آمد گفت 960 تا مردگاو خونه در دشتی برچی است. اما توی هزاره من نمیفهمم با کدام روابط والا بابا قلندر این گپا رو میزنه. تا اگه مثلا در بودم یا مرا هزاره میکشه، امی واضح براتان بگم، یا هزاره خودش مرا میکشه، یا دیگه من اینمی سعیده رو از بین هزاره گم میکنم. نه به طالبش کار دارم، نه به تاجکش کار دارم. اول رای حل تا سعید در بین هزاره، تا امی چوچای گو بین هزاره باشه، هزاره متحد نمیشه. اگر ما تو بیم بگیم اتحاد بکنیم، شیعه و سنی و اسماعیلی یک هزاره واحد است، ای سیدای بی غیرت، ای چوچای ولد زنا، ای چوچای سیغه، ای سیغه که میگم رب ازاره نتین، مستقل مربوط سید است، سیغه میگم مربوط ازاره نیست. اینا اجازه نمیده که هزاره متحد شوه، هزاره وصل شوه، چون که در اوائل اجازه نمیداد. اگر اجازه میداد دلیلش چی بود که ای سید حسین انوری براور پنج بوجی پیسر های مسعود بگیره به سنگرهای هزاره را بفروشه؟ دقیقاً قماندان صاحب یک دو کلمه دیگه ما گفتنی هستم بود، زو باز ما مایک خاموش میکنم برادر گپ بزنه. در غرب کابل قماندان صاحب، در غرب کابل در اون منطقه تاجیک نیا سابق، سابق هم میگم البته حالا نمیگم، مال نمیفهم که چی گپ شده. سابق در اونجا غیر از مردم بیاد از ما و شما، از زری از ما و شما دیگه قزلباش سعید تاجیک اصلا در اونجا نبود قماندان صاحب، این نگاه فکرشون باشه دیگه. آل نام فهم که چی گفت شده، تقریبا 30 سال شده در اونجا نیستم. تاجیک امور وقت هم نبود، فقط اونمو سعید های بیناموز بود که از منطقه از آره را گرفت فروخت. خلاص من نمیگم تاجیک در اونجا بود. اگر ما اینجا بیم بگم که مسعود در قضیه چیز غربی کابلش گناه نداره، با از آره پای مرم بگیره. چرا گناه نداره؟ مسعود نه را را بلد بود، نه سود در چار را بلد بود، نه سود نه بین هزاره زندگی کرده بود، نه سود نه خانه هزاره را میدید. خود یعنی سید مردگاوی که هزاره او را جای داده بود، نان داده بود، گرفت داده بسود سودا کرد. ما دنبال نفری نیستیم که خلاصه او آمده باشه زده باشه، دنبال نفری هستیم که کی را برش مساید کرد، کی فرو، اینی برای ما مهم است. خب نوبت از کدام تان است؟ کنگ از خودت است، خوش آمدی. سلام علیکم. از خودم اصلا نوبت از خودم قنده سلام درامات سیحت ما خود چیچان سب قربانات جناب قماندان صاحب، بار به خدا که افتخار ماسی، به نام افتخار میکنم. همه تو بچه های آتا ما داریم، برای قاید بالا دست و چار ولد افغانستان چه کشور خارج داخلی افتخار ماسی. سر بلند برد نگم که افتخارانه بچه آتا ماسی. قربانت یک تقاضا دارم، من خودم میتونم در لشکری زنگ بزنم بگم که در برنامه دیم نمیکنم این کارا،
یا بچه ازاره قلم به دست ازاره به دفاع از خط سرخ ازاره که بابا مزاری است، یا مرد یک مرد پیدا شو برو جواب می سیدای خرابته، یا برو این زنگ دین دلشکری که بابا قلندر آمده است. چی دارم هر دیدگاهش بگم آمده هستم، کتاب دبیرون میگیرم میرم آمده هستم که این مردم به گپ میزنم، ما جواب دارم به این مردم. نکنین روی تانه خدا ببینه ما را بدنام نسازین، هزاره را بدنام نسازین به خاطر فارسیلی که هم مذهبتان است. آن هم مذهبای شما مثلا همین اهل تشیع 38% ترکیه اهل تشیع است. کدام وقت شما سلام علیک کرده؟ بیا بچه هزاره اهل تشیع افغانستان 38% مردم ترکیه اهل تشیع است. کدام وقت به خاطر مذهب که یکی هستین یک سلام علیک کردی تام کده؟ نه خیر نکده. بس خلاص که نکرده خیلی چی نیاز است که اونا را ما و شما بین اخر جای بتیم؟ مناسب دو کلمه این ببخشید دار مکجان از مصر آقای لشکری که آقای لشکری که مصاحبه را قدم زیر راکتی که کده کنون ناسای پشت ازی نگردین یک آدم دراغوی کسیف کی درو نه یک دقیقه اینا ما اینا یوزا ما مصاحبه پیش ازی کمانان صاحب کوکو جان با معذرت بفرمایید انوری امیر اکبری زنده است؟ اکبری زنده است درست؟ یک از قاتلین سرسخت هزاره زنده است است نیست؟ درست بچه انوری زنده است نیست؟ درست زنده همین نفر نماینده بر حال سید حسین انوری است نیست؟ استک بس خلاص چرا این نفر دروغگو باشه؟ باید در پوزش باید با ما بزنیم خوی نمیره ما در تو گفتم یک پیش از این یک مصاحبه داشت آقای لشکری همراه یک قماندان بسیار سرشناس سیاف برن حرفای درست از دان از او برموشه برن اون رو گوش کنید او رو هم گوش کردم او هم تمام داشت با منافع شخصی خودش صحبت کرده و با دفاع از سیاف صحبت کرده با دفاع از بامزاری صحبت نکرده شما فقط همو گپ شیرینش گوش میکنین اگر داخل عمق موضوع داخل شد او دفاع از سیاف کرده بازم مزاری رو زیر سوال برده او از او رو هم گوش کردم من از هزاره کی رفته موجه؟ خیر دیگه کماندان صاحب والا دیگه نمیفهم که امروز سیاست چه رقم پیش میره دیگه او رو من نمیفهم مقصد سیاست جدر همین سیاست دادستی منی ازاره است خوشم بتا دور میتم خوشم بتا استادش میکنم همین واضح بچه ازاره باید بفهمه که سیاست افغانستان دادستی بچه ازاره است قلم داری و بدر دقیقا تمام افتخاراتی که در هر جا کس افتخارات ازاره ها آورده یه همه که جهان میفهمه همه جا افتخارات ازاره آورده فلان چی پیلوت باشه ازاره است یک وعده بین خود بکنن تمام هزاره که در دنیا هستن خمس داروی سعید بند بکنن اگر سعید غلامی هزاره را قبول نکرد ما بیخی ما غلامش میشون خمس این فقط یکی یاد یک کار نکنین خمس داروشان بعد کنین ما خبر دارم سالانه بیش از 50 لاک دلار از استرالیا جمع میشه به سیدای افغانستان روان میشه به بانه خمس او قوم هزاره تو به خدا جفا میکنی تو ظلم میکنی تو در حق خودت ظلم کرده اما 50 لاک دلار شبیه که در یک قوم در جاغری روان بکو که نان بخوردن ندارن اما 50 لاک 5 لاک شبیه که در قوم در بامیان روان بکو که اولی در سراخهای که مردم زندگی میکنن تو به سید روان میکنی به دشمن قوم روان میکنی ما قید تو چه قسم صحبت بکنم تو سالانه از امریکا ما خبر دارم بیش از 10 لاک دلار در سعید در افغانستان خمس روان میکنی ما خبر دارم تو از اروپا و انگلیس بیش از 40-50 لاک دلار در ایران در سعیدات تو خمس روان میکنی هر کشور 10 لاک دلاری بگیریم تو صد سالانه هزاره 100 لاک دلار به سعید خمس میده سعید که مست نشه ما مست شوم بابا خرام ما سعید باشم ما 100 لاک دلار در ما بیا با چرخ میتم از آره را در کل جناب